امروز تو قسمت اول ویدیو در مورد بیت کوین 400,000 دلاری و اینکه چرا یکی از تحلیلگرا اعتقاد داره که این اتفاق خیلی سریع و راحت میتونه بیفته صحبت می‌کنیم. تو قسمت دوم ویدیو میریم سراغ اتریوم، بهتون میگم که چرا داره انگار تمام توجهاتشو به سمت خود جلب می‌کنه. اما یکی از تحلیلگرا اومده گفته بود که آقا من بهتون میگم که چجوری بیت کوین میتونه به 400,000 دلار برسه تا آخر سال. خیلی اصلا هم چیز پیچیده‌ای نیست. میگه آقا از اونجایی که کل همه تریدرها الان اومدن کلا ترید میکنن، مثلا 100,000 دلار استاپ لاس گذاشتن شورت میگیرن، بعد از اون طرف دوباره مثلا میره تا 100,000 دلار یا یه ذره بالاتر اونجا لانگ میگیرن. اینقدر که تو این چند ماه تو این رنج بازی کرده، خیلی از تریدرها دوست دارن که اینجوری نوسان بگیرن از بازار. تا اینکه چه اتفاقی میفته، همه میان این کارو میکنن، استاپ لاسشون رو میذارن 112,000 دلار و بعد وقتی مقدار زیادی نقدینگی به واسطه این استاپ لاس ها توی بازار فراهم شد، اون وقت یک نفر به تمام این نقدینگی رو جمع میکنه، چیزی که بازی که حداقل کسایی که تو تریدن این بازی رو دیگه بعد بلد باشن. بعد از اون یکی از شرکت هایی که بیت کوین رو به عنوان ذخیره ارزش پذیرفته مثل ماکروستراتژی، مثل متاپلنت یا خیلی از شرکت‌های دیگه، وقتی بخوام بیت کوین بخرن به ناچار مجبورن از توی بازار بخرن و این قیمت رو خیلی بالا میبره. این افزایش قیمت باعث میشه که افراد متوجه بشن که وای بیت کوین پتانسیل رشد خوبی داره و ازش جا موندن و بریزن تو بازار. افراد خورده میاد و فکر میکنه که قیمت خیلی سریع میتونه تا 200,000 دلار بالا بره، به خاطر اینکه هیچ اوردر خرید و فروشی تو اون منطقه احتمالاً تثبیت نشده. بعد از اونه که قیمت اعتقاد داره که حالا میتونه تا 400,000 دلار هم به همین شکل پیش بره. کارل امروز در مورد احساسات صحبت میکنه، راجع به هیجان صحبت میکنه و مومنتوم جدید تین رو داره بیان میکنه که بیت کوین آماده این هستش که مومنتوم جدیدی رو، یک موج جدید مومنتومی رو مجدد توش ببینیم. بر اساس بیت کوین کامباین مارکت ایندکس BCMI داره این صحبت رو میکنه. زمانی که این اندیکاتور چنین برخوردی رو داشته و این حرکت رو بهش اشاره میکنه که یک موج حرکتی مومنتومی مثل اینجا، مثل این نقطه شکل بگیره و بازار بخواد حرکت ادامه دهنده صعودی داشته باشه. یه چیزی که به نظر من جالبه که آدم حداقل بررسیش رو بدونه، معاملات آپشن. معاملات آپشن در واقع معمولا مؤسسات یا اسمارت مانی یا پول هوشمند سرمایه گذاری میکنن یا شرط بندی میکنن حداقل رو این، نه اینکه بگیم 100% میشیم بهش استناد بکنیم، ولی به هر حال عاملی که باید مد نظرم داشته باشیم و اونم قیمتیه که مؤسسات و حال پول هوشمند اعتقاد داره که بیت کوین میتونه بهش برسه و قیمت معقول و منطقیه. چیزی که اینجا میبینید بیشتر معاملات کاز یا حد خرید بیت کوین روی قیمت 140,000 دلاره و این چی رو به ما نشون میده؟ این نشون میده که خیلی از مؤسسات و اسمارت مانی اعتقاد داره که آقا این پتانسیل برای بیت کوین وجود داره که به حتی به 140,000 دلار هم برسه و پولشون رو این قیمت شرط بندی کردن. هرچند که خب بعضی از استراتژی های هم استفاده میکنن، ولی به هر حال به نظر من 140,000 دلار قیمتی که برای خیلی از مؤسسات برای بیت کوین پذیرفته شده است و این احتمال رو میدن که قیمت بیت کوین به اون حد هم برسه. بولت هم سال 2024 رو با 2025 مقایسه میکنه، فرکتالی که حالا اومده شکست خط روند رو بهش میپردازه و اینکه در چنین شرایطی با برخورد بیت کوین به خط روند ما ادامه مسیر رو دیدیم. همین رو اینجا داره صحبت میکنه و همین انتظار رو هم روی بیت کوین داره برای ادامه مسیر به سمت عدد 120,000 دلار. کال در مورد این صحبت میکنه که من پامپ جدید رو گو میکشم و گوش خلاصه به مشامم رسیده. بیت کوین، اتریوم و آلت کوین ها آماده حرکت هستن، یه به شکل پارابولیک بیان رو به بالا. ساختاری که ردیت کپیتال مقایسه میکنه بر روی اتریوم در تایم هفتگی بین اوایل سال 2024 توی این مرحله و حال حاضر داره این رو مقایسه میکنه و انتظار اتریوم رو بر این داره که بخواد ادامه مسیر بده به بالای 2500 تا که بتونه هیچ فرمی از صعود رو برای ما شکل بده و ما ادامه مسیر اتریوم رو به سمت لایه 4,000 دلار بیان رو به بالا. بریم سراغ وضعیت بازار، به خصوص وضعیت تعرفه و اثرش روی بازار. چند ماه پیش ترامپ اعلام کرده بود که یه سری تعرفه برای خیلی بالایی اعمال کرده بود روی یه سری کشورها، روی کشورهای خیلی زیادی و یه فرصت داده بود که اینو بیان توافق تعرفه‌ای انجام بدن و این ددلاین و یه ددلاین انتقام 90 روزه بود گذاشته بود، ددلاین رسیده بود و این رو تمدید کرد فعلا به 1 آگوست برای که اینو اجرایی بکنه. یعنی یه جورایی گفته که بهتون دوباره یه وقت اضافه
تعرفه میدن واسه اینکه بیای توافق بکنی. تعرفه‌های دیگه‌ای که تو این چند روزه اعمال کرده این که تعرفه مس رو برده بالا، آورده روی 50%. خب مس خیلی کاربردی است روی خیلی از کارخونه‌ها، خیلی از تجهیزاتی که ساخته میشه توی صنعت. مس کاربرد خیلی زیادی داره، این اثرگذار هست روی کالایی که البته توی آمریکا برای که ساخته بشه بالاخره تاثیرگذار هست روی قیمت نهایی و میتونه باعث بشه که قیمت‌ها بره بالا. خود بازار جهانی مس هم بی رشدی کرده به خاطر همین خبر. آقای اسکات بسنت وزیر خزانه‌داری آمریکا توی گزارش مالی که ازشون منتشر شد مشخص شد که حدود $500,000 ETF بیت کوین دارد. هرچند این وقت جالب میشه ما بدونیم خود آقای اسکات بسنت در واقع یکی از کساییه که وظیفه خرید بیت کوین و حالا بررسی این که کشور آمریکا بیت کوین به ذخیره استراتژیک خودش تبدیل بکنه به عهده داره و به نظر میاد که تو این زمینه هم علامند و کار میکنه. حالا از اونجایی که خودش هم $500,000 ETF بیت کوین داره شاید به نظر برسه که خب پس سرمایه گذاری خوبی هم کرده، پس به خاطری که خودش هم سود کنه علاقه‌مندتری که این کارو بکنه. هر چند که خودش گفته احتمالاً به خاطر اینکه شبهه انگیز نشه که آقا این چه خودش بیت کوین داشت اومده مثلا بیت کوین رو به عنوان ذخیره استراتژیک آمریکا معرفی کرده، گفته احتمال داره که بیت کویناشو بفروشه. این در مورد وزیر تجارت آمریکا یعنی آقای هاوارد لوتنیک هم صدق میکنه. ایشون دارایی تحت مدیریت بیشتری داره، یعنی حدود 3.3 میلیارد دلار داره، ولی هم خودش هم شرکت زیر مجموعه‌اش یعنی کانتر فیتزجرالد سرمایه‌گذاری سنگین‌تری روی بیت کوین و زیرساخت‌های مرتبط بیت کوین و شرکت تتر انجام دادن و همیشه گفت تقریبا حدود 10-15% از کل سرمایه‌اش مرتبط به ارزهای دیجیتال. ایشون هم یکی از کساییه که در مورد ذخیره استراتژیک بیت کوین برای کشور آمریکا فعالیت می‌کنه، نقش پررنگی داره. ماکرو استراتژی هم که همیشه یکی از خریدارای عمده بیت کوین بوده که حدود 4 میلیارد دلار دیگه اوراق رو بدهی منتشر کنه و بیت کوین بیشتری باش بخره و به نظر میاد که این 4 میلیارد دلار رو خیلی راحت بتونه جذب بکنه. بریم سراغ دیتایی هفته گذشته اومد، دیتای مربوط به NFP که روز جمعه بود و این دیتا خیلی بهتر از پیش بینی‌ها در اومد، یعنی نشون میده که وضعیت بازار اشتغال آمریکا وضعیت خیلی خوبیه. فورکاست روی 111K بود، 147K اومد. البته بخش بزرگیش مربوط به شغل‌های دولتی، تا 70K نصفش مربوط به شغل‌های دولتی، اما در کل بد نبود. نرخ بیکاری هم از 4.3 انتظار داشتن 4.3 بشه، شد 4.1، حتی اومد پایین از 4.2 که قبلا بود. نکته مثبتی بود. درآمدهای ساعتی هم کمتر شد و این باعث میشه که تورم یه مقداری کنترل شده باشه. دیتای مربوط به ISM سرویس هم طبق انتظار اومد. ISM مانیفکتچرینگ، خدمات و تولید جفتشون تقریبا تو رنج مورد انتظار در من خیلی اوضاع بد نیست. نشون میده که خیلی وضعیت اقتصادی توی آمریکا خیلی شرایط بدی فعلا نداره با این دیتایی که اومده. اگه تا اینجای ویدیو مورد پسندتون بوده خوشحال میشم ما رو با لایک ها و کامنت های خودتون در جریان بذارید و ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو ما رو هم از دست ندید. خب اما بریم یه سری به توکنیزه کردن دارایی بزنیم که خیلی این چند وقت ترند توی وال استریت، توی بازار ارزهای دیجیتال کلا همه جا. اونم اینه که شرکت اینتل از تلاش رابین هود برای مذاکره برای توکنیزه کردن دارایی‌های این شرکت و شرکت‌های دیگر، رابین هود شرکت سرمایه‌گذاری در واقع میشه گفت کارگزاریه برای نقل و انتقال دارایی‌های دیجیتال یا ارزهای دیجیتال میشه روش ترید کرد و سهام و چیزهای دیگه. و این شرکت‌ها برای که از بازی عرب نمونن شروع کردن به اینکه درخواست توکنیزه کردن دارایی‌ها بدن. حالا توکنیزه کردن دارایی‌ها جلوتر راجبش صحبت می‌کنیم وقتی بحثش برسه، ولی بذارید بهتون در مورد سولانا بگم که خب اتریوم یک بستر مناسب تمام شرکت‌های بزرگ می‌خوام رو اتریوم، ولی سولانا خیلی سر صداش کمتره و واقعا داره این کارو انجام میده. یعنی چیزی که اونها برنامه دارن که حالا بعداً انجام بدن به خاطر اینکه شرکت‌های بزرگتر اتریوم رو فعلا پذیرفتن حالا در حرف، که چه بسا به نظر من لایه‌های دومی اتریوم خیلی سریعتر و راحت‌تر پذیرفته میشن. سولانا همین الانش داره انجام میده. اگر بخواید نگاه بکنین در حال حاضر تو بلاکچین سولانا حدود 400 میلیون دلار ریل ورلد اسید یا دارایی دونه واقعی وجود داره. 10 میلیارد دلار استیبل کوین که کاری بهش نداریم. 79 تا ریل ورلد اسید یعنی 79 تا دارایی مختلف، میتونه یک ساختمون باشه، مثلا میتونه یک سهام باشه، میتونه هر چیز باشه، تو این بلاکچین وجود داره. و جالب بدونید که تو همین چند هفته که حالا این بحث خیلی داغ شده یا حالا شاید بشه گفت به زور چند ماه، 53,000 نفر اومدن از این دارایی‌ها ریل ورلد اسید ها یا دارایی های توکنیزه شده استفاده کردن. رشد خیلی خوبی داشت. مثلا اینجوری بوده تو ماه اول 2000 نفر، تو ماه دوم 10,000 نفر، تو ماه سوم 20,000 نفر، تو ماه همینجوری 50,000 نفر، همینجوری تصاعدی داره زیاد میشه. همون چیزی که حالا انتظار داریم اینه که احتمالاً توافق بین اتحادیه اروپا و آمریکا سر طرف بین چین و خیلی از کشورها نهایی میشه تو این مدت. اما داستان طرف با چین
یه مقداری پیچیده‌تره. البته خیلی مذاکرات ترابلی که داشتن پیشرفت خیلی زیادی بوده با چیزی که حالا خود ترامپ گفته. ما از طرف چینی خیلی اطلاعاتی ندادیم که چقدر به واقعیت نزدیک بوده یا اینا توافقشون خیلی نزدیک بوده یا نه. طبق آخرین توافقی هم که چین و آمریکا داشتن سر بحث توافق تعرفه قرار شد که با موافقت رئیس جمهورهای دو طرف این توافق امضا بشه. الان کارت بازی چین همچین کارت بازی کمی نیست و این کارت بازی خیلی مهمه برای چین. البته چین هم اینطور نیستش که نخواد توافق بکنه سر این قضیه. خب امتیازات ژئوپلیتیک، امتیازاتی که میخواد رو از آمریکا و حتی سر این موضوع میگیره، به خصوص که الان درگیری بین روسیه و اوکراین، درگیری خاورمیانه خیلی زیاد شده. آمریکا 13-14% صادرات چین رو تشکیل میده، به آخر مشتری خیلی بزرگی به این راحتی چین هم آمریکا از دست نمیده. ولی اینکه توافقشون چقدر طول بکشه و اجرایی بشه معلوم نیست. بعد ببینیم تو هفته‌های آینده چه اتفاقی میفته. اما اگه خبر چین و توافق تعرفه چین و آمریکا بیاد، بازار خیلی ازش تاثیر میگیره. تا زمانی که این خبرها نباشه، با توجه به این وضعیت الان خیلی نمیشه امیدوار بود به وضعیت بازار. حالا بعضی اومده بودن میگفتن که آقا از اونجایی هم که ETF های ارز دیجیتال در تصویب بشه و حتی ترامپ هم برای این ETF درخواست داده، پس احتمالاً ترامپ هم طرفدار این ارز دیجیتال و این ETF ها قراره که پول زیادی وارد آلت کوین بکنه. ولی واقعیت اینه که ETF ها و همین ترامپی که اومده ETF های ارز دیجیتال میزنه به این معنی نیست که آقا خودش اعتقاد داره. حالا شاید هم داشته باشه، من نمیدونم، ولی کسی که ETF رو ایجاد میکنه در واقع میاد از اون معاملات خرید و فروشی که بین سرمایه گذارا اتفاق میفته سود میبره. اصلا لزومی نداره که خودش تو این معاملات شریک باشه یا خودش بخواد خرید و فروش انجام بده. فقط از طرف دیگران خرید و فروش میکنه، کارمزد میذاره جیبش. دقیقاً مثل یک صرافی. حالا دقیقاً نگیم، تقریبا مثل یک صرافی. بنابراین ترامپ دنبال اون پوله. از اونجایی که پول خیلی خوبی هم داره، ترامپ دنبال اونه، نه اینکه بخواد رو همه اینها سرمایه گذاری بکنه. اما خب میگم بهتون گفتم که این چند روز اتریوم خیلی داره بولدتر میشه و خیلی دیگه بیشتر داره از اتریوم صحبت میکنن. تا اینکه یه آقایی دیدم یه کاری کرده، حالا هرچند که به نظر من اصلا کار درستی نبود، شاید هم حتی تو کوتاه مدت سود ببره، ولی کاری که کرده چیه؟ اینه که ایشون یه شرکت ماینینگ داشته که بیت کوین داشتن ماین میکردن. بعد چه اتفاقی افتاد؟ اومده کلا شرکت و بیت کوین ها رو همه رو منتقل کرده، فروخته و اینا. کلا اومده اتریوم خرید، تصمیم گرفته که بیاد یک شرکتی بزنه با موضوعیت ذخیره و نگهداری اتریوم. کل همش رو فروخته اومده به اتریوم. حرفش هم اینه که اتریوم مثلا از اونجایی که این حرف رو خیلی حالا هی دارن تکرار میکنن، میگن از اونجایی که استیبل کوین زیادی میاد روی اتریوم، RWA یا ریال دلار استا میاد، دارایی توکنیزه شده میاد روی اتریوم و شرکت ها از این بستر بلاکچین اتریوم استفاده میکنن، طبیعیه که مثلا اتریوم هم سود به نگه دارنده هاش بده و افزایش قیمت هم داشته باشه. این حرفی که این عده میزنن، این سودی که دارنده های اتریوم از حالا این موضوع میتونن ببرن به نظر من محدوده و رقیبای زیادی هم وجود داره. الان اتریوم میگه که مثلا مؤسسات بزرگ ما رو انتخاب کردن و شاید هم انتخاب کرده باشن، ولی خب عوضش بلاکچین های مختلف زیادی هم هستن که حتی از اون کارآمدتر هم هستن به نظر میاد که از اتریوم. حالا به جز اون چیزی که فروخته، برنامه داره که پولم جذب بکنه، حدود 100 میلیون دلار دوباره بیاد اتریوم بخره. کوین تلگراف از خبر تتر داره صحبت میکنه که اومده روی یک شرکت به اسم کریستال اینتلیجنس سرمایه گذاری کرده که بتونه داده های آنچین و رد پای مجرمانه و بتونن پیگیری بکنن. توی این چند سال گذشته، یعنی حالا شاید بشه گفت از زمانی که پروف اف استیک رو ران کردن تا الان بیشترین مقدار اتریوم استیک شده، یعنی حدود 30% از اتریوم ها تا الان استیک شده و نشون دهنده اینه که شرکت های بزرگ و اینا اتریوم خریدن استیک کردن و این اتریوم هایی که استیک میشه دیگه احتمال اینکه فروخته بشه کمتره. حالا نمیگیم صفر، با وجود اینکه حالا یک زمانی هم برای حالا بعضی از آن استیک کردن ها لازمه، یعنی مثلا شما امروز بخوای بفروشی، همین امروز هم آن استیک کنی بفروشی، یه موقع ممکنه زمان ببره و این استیک شدنش یه جورایی حالت یه نیمچه قفلی میده. یعنی مثلا این پولی که شما میری توی بانک مثلا سپرده بلند مدت میکنی، نه اینکه نتونی برش داری بخوای برش میده، ولی خب یه نیمچه قفلی میکنه که این باعث میشه که پتانسیل این که در افزایش قیمت بیشتر داشته باشه رو داشته باشه. کلمنتن در مورد شبکه حالا دلار صحبت میکنه و که به این خط روند خودش نزدیک شده، این وایرایی هم که اینجا شکل گرفته و شکست این خط روند RSI رو هم میتونیم بهش اشاره بکنیم که غالبا از قیمت یا از اون شاخص زودتر شکست رو نشون میده و چنین اتفاقی میتونه باعث اصلاح توی بازار رمزارزها و بیت کوین باشه. اما از اون طرف سولانا حدود 66% از دارایی‌هاش در واقع استیک شده و خب شرایط بهتری داره، هرچند که خب این افزایش
استیک شدن اتریوم ها شدیدتر بوده. ولی این شرکتایی ان که مثل ماکرو استراتژی که بیت کوین میخره، اینا اومدن اتریوم خریدن. حالا یه ذره مقیاسشون کوچیک‌تره. خود بنیاد اتریومی که اینا که پیچ کاری نکردن، اینا از قبل مثلا مینت کردن، یعنی از هیچ برای خودشون اتریوم درست کردن. اما خب یه سری فکتایی هم هست که نمیشه ازشون گذشت. مثلا ETF اتریوم توی 8 هفته ورودی خالص داشته و درسته که از لحاظ مبلغ دلاری چیزی که وارد ETF اتریوم شده به مراتب کمتر از بیت کوین بوده، ولی از لحاظ درصدی از کل کوین های در گردش خب اتریوم تونسته ورودی بیشتری داشته باشه که به نظر من حداقل توی قیمت میتونه تو بلند مدت خودشون نشون بده. و اینم بهتون بگم که مثلا کیف پول فانتوم که در اصل کیف پول بلاکچین سولانا بود ولی الان خب در داره سویی و برای دارایی رو هم پشتیبانی میکنه، یک برنامه‌ای را انداخته برای اینکه افراد میتونن دارایی‌ها رو، دارایی توکنیزه شده رو توش خرید و فروش بکنن. اما فانتوم کارش به اینجا تموم نشد و یه خبر مثبت دیگه هم در موردش اومد. یه همکاری با هایپر لیکوید که از صرافی‌ها دیکس های غیر متمرکز و معتبر سولانا انجام داد که الان شما میتونید با استفاده از همین کیف پول فانتومتون معاملات فیوچرز و پرپچوال داشته باشید و خیلی راحت این تریداتون رو انجام بدید. با تا نهایتا لورج 20 میتونید این کارو بکنید و این طبیعتا باعث میشه که کسایی که حالا کیف پول فانتوم دارن تو بستر سهام خیلی راحت‌تر بتونن به صورت پرپچوال یا فیوچرز با لورج و تو یک دیکس نه یک صرافی متمرکز معاملاتشون انجام بدن و حالا نگرانی هایی که در مورد صرافی متمرکز هستن نداشته باشن. هرچند که به نظر میرسه همچنان صرافی متمرکز نقدینگی و شرط بهتری دارن، ولی خب به نظر میرسه دیکسام دارن پیشرفت میکنه. این خبر حالا بجز این که برای فانتوم خوبه و برای کسایی که تو بلاکچین سولانا فعالیت میکنن، برای پروژه هایپر لیکوید هم خیلی خبر خوبه. چرا؟ چون در واقع فانتوم اومده از API یا از نقدینگی هایپر لیکوید، یک پروژه ارز دیجیتالی تو بستر سولانا استفاده کرده. خوبیش اینه که از اونجایی که هایپر لیکوید از درآمدی که داره ورم داره میاد کوین ها رو بای بک و میشوشونه، پس تا زمانی که کوین جدیدی از طرف حالا سرمایه‌گذارا و از طرف خود پروژه به بازار عرضه نشده، این فشار خرید که از طرف در واقع سود خود پروتکل ایجاد میشه میتونه قیمت رو بالا ببره یا حداقل باعث بشه که فشار فروش خیلی اثر نکنه. اگه از این ویدیو لذت بردید ممنون میشم که دکمه لایک رو و سابسکرایب رو بزنید تا ویدیو بعدی ما رو هم از دست ندید. اگه میخواید راجع به بازار اطلاعات به دست بیارید، پیشنهاد میکنم که این ویدیویی هم که اینجا روی صفحه بهتون پیشنهاد میشه رو هم ازش نگذرید. با تشکر از حضور شما، خدا نگهدار.